برنامه سیاسی و تحلیلی دیدگاه. سلام تماشابینان گرامی، به برنامه تحلیلی دیدگاه خوش آمدید. شوکت محمد هستم. در برنامه امروزه درباره سقوط ماشین ها گپ میزنیم. سقوط اجباری و یا خود حتمی که عائله رقم اول کشور میخواهد با این راه کیسه ماشینداران را خرابتر کند. من بعد صاحب نقلیات حق ندارد بدون سقوط کردن واسطه نقلیات خود آن را اداره کند. بانک ملی تاجیکستان اعلان کرد سقوط مسئولیت شهروندی و حقوقی صاحبان واسطه نقلیات حتمی می شود. من بعد صاحب نقلیات حق ندارد بدون سقوط کردن واسطه نقلیات خود آن را اداره کند. هر صاحب نقلیات از این پس مجبور است هر سال برای سقوط اسب آهنیش 120 تومان پرداخت کند. تنها یک نظر نیمه کارشناسانه به این اقدام نو نشان می‌دهد که جمال الدین نورعلیوی باهوش بیزنسمن مناپولیست تاجیکستان یک بیزنس مناپولی نو برای درآمد مفت از حساب مردم را کشف کرده است و می‌خواهد سالانه حداقل به 100 میلیون دیگر مردم را غارت نماید. 100 میلیون سومانی نه، 100 میلیون دلار. البته بانک ملی که زیر نظارت پور داماد رئیس جمهور جمال الدین نورعلیوی است، سبب حتمی گردانیدن سقوط واسطه های نقلیات را چند هدف بشردوستانه و به مردم کشور فایده آور ذکر کرده است. سقوط کنید، این هدف بشردوستانه و به مردم کشور فایده آور بوده است. عیناً مثل همان زیر نظارت بانک ملی گرفتن انتقال پول از خارج که چند ماه نظام انتقال پول را وارد کالپس کرد و مهاجران خانواده هایشان میلیون ها دلار ضرر دیدند. همین طور شد نشد. به فایده مردم گفتند، به فایده کشور گفتند. هر بانک میخواست انتقال پول را قبول کند و به صاحبش بدهد. لیکن این را بانک ملی زیر نظارت خود گرفت و همین که زیر نظارت خود گرفت انتقال پول به مشکلی ها دچار شد. انتقال دهنده پول بیچاره مهاجر نیست سرسان، گیرنده پول بیچاره شهروندان در تاجیکستان نیست سرسان. حالا سقوط را نیست همین خیل کردنی هست. چند سبب ها را ذکر میکنند، خنده آدم میگیرد. سبب اول این اقدام هم مثل همان اقدام نظارت پول از بین بردن مناپولیه و تامین کردن رقابت سالم در بازار سقوطی نامیده شده است. با همین اقدام مناپولی شدن را از بین میبردند. حالا بدتر میگویم که مناپولی را از بین میبرند یا اینکه مناپولی میکنند. حالا با همین دعواشان معلوم نیست حتمی ساختن سقوط واسطه نقلیات به رقابت سالم در بازار سقوطی چی ربطی دارد؟ مناپولی شدن یا نشدن چی ربط دارد؟ البته مقامات تاجیکستان هرگز این سفسطه های بافتهشان را به مردم شرح نمیدهند. ولی این امید وجود دارد که صاحبان نقلیات مردم حتما صدا بلند میکند، از بانک ملی شرح این مسئله را حتما میپرسد. حالا چند حادثه اخیر نشان داد که وقتی که صداها بلند میشوند مقامات مجبور میشود این مسئله را شرح دهد. درباره از اصل گفته احمقانه تر بودن شرح های مقامات حالا گپ نمیزنیم خوبترش، ولی خودی همین مجبور به شهر دادن کردن مقامات هم در تاجیکستان دستاورد کم نیست. در حال مقامات سبب اصلی را از بین بردن انحصار یعنی مناپولی و تامین نمودن رقابت سالم میگوید که
طلبات پیش بینی شده برای وارد شدن به بازار سقوط واسطه نقلیات در سطح است که به آن بجز شرکت های سپتامین سقورته و تاجیک سرمایه گذار امکانات گرفتن اجازت نامه را ندارند. طبق طلباتی که بانک ملی ذکر کرده است، تشکیلات های سقورتوی نابسته از شکل مالکیتشان در اساس قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از 31 مارس سال 2020 رقم 211 درباره اندازه حد اقل سرمایه آیین‌ناموی تشکیلات های سقورتوی از نو سقورتکنی برای عملی نمودن سقوط حتمی جوابگری گرجدنی حقوقی صاحبان واسطه نقلیات حقوق دارند. در همین حال طبق آن قرار حکومت که بانک ملی تاجیکستان به آن استناد میکند، حد اقل سرمایه آیین‌ناموی تشکیلات های سقورتوی نباید کمتر از 10 میلیون سومانی باشد. 10 میلیون سومانی در یاد داشته باشید. چونین سرمایه آیین‌ناموی را باوری دارم در تاجیکستان حالا تنها سپتامین سقورته و تاجیک سرمایه گذار دارند که سرمایه آیین‌نامویشان سپتامین سقورته 87 میلیون و 700 هزار سومانی ببخشید و تاجیک سرمایه گذار 15 میلیون و 600 هزار سومانی می باشد. سپتامین سقورته شرکت زیرتابعی بانک سپتامین است که به جمال الدین نورعلیف تعلق دارد، اما تاجیک سرمایه گذار شرکت دولتی است. ظاهراً سقوطی قریب 1.5 میلیون واسطه نقلیات بین دو شرکت تاجیک سرمایه گذار و سپتامین سقورته یکی خصوصی و دیگری دولتی تقسیم می شود. سپتامین سقورته خصوصی، تاجیک سرمایه گذار دولتی. ولی در اصل این بازار پر منوپولی جمال الدین نورعلیف خواهد شد. زیرا حضور یک شرکت دولتی همراه با شرکت متعلق به یکی از اعضای خانواده در بازار با دو هدف خدمت میکند. اول نشان دادن اینکه گویا رقابت وجود دارد. دوم برای به دوش شرکت دولتی گذاشتن تمام ریسک های بازار. یادتان هست تا حال حاضر دوام دارد سومون ایر و تاجیک ایر قصه‌اش. تمام فایده های بازار را شرکت خصوصی متعلق به حسن اسدالله زاده سومون ایر میگیرد، اما ریسک و ضرر از ساحه نقلیات هوایی در تاجیکستان همیشه به دوش تاجیک ایر، یعنی تاجیک ایر دولتی است، یعنی انیقترش تمام ضررها ریسک ها به دوش بودجه دولت است. هر چند سال پس دولت قرض و ضررهای تاجیک ایر را میبخشد. بخشیدن از کجا؟ حاتمی توی نه، البته از حساب مردم. اینها ضرر میکنند، مردم میبخشد. از نام مردم حکومت میبخشد. کی ضرر میبیند؟ مردم. سبب دیگر بهانه‌هاشان، سبب دیگری حتمی سازی سقوطی واسطه نقلیاتی بانک ملی جمهوری تاجیکستان تامین کفالتی عملی شوی سری وقتی پرداخت سقوطوی، حمایه حقوق و منفعت‌های قانونی جبردیدگان و یا فایده گیرندگان هنگام رسانیدن ضرر در نتیجه حادثه راه و نقلیات ضمن استفاده بری واسطه های نقلیات گفته شده است. این خیلی حالت هست در مثلا مهاجران کره که با تاکسی سر کار دارند، رانندگی میکنند یا ماشین های شخصی دارند در روسیه. واقعا اگر سقوط کرده باشند، یعنی استراخوفکا کرده باشند، با آنها فایده میتید. واقعا دستگیری میکنند در حالات های صدمه.
لیکن در تاجیکستان چه کسی این حالت را یاد دارد که سقوط کرده است؟ سقوط کردگیش در حالتهای صدمه به او کمک کرده است، دستگیری کرده است. گفتند این رو، لیکن اینجا هم معلوم نیست حتمی یا اختیاری بودن سقوط چی بستگیه به پرداخت سقوطوی دارد. چی بستگی دارد؟ اگر حکومت با قرار سقوطکنی نیو پرداخت سقوطوی را حتمی میکرد، میشد باور کرد که اقدام به خاطر کفالت پرداخت حق حلال صاحب نقلیات گرفته شده است. اما وقت سقوطکنی حتمی میشود و درباره پرداخت سقوطوی از جانب شرکت سقوطه حرفی نیست، این سفسطه اینجا کجای کار است؟ چی منفعت دارد به مردم؟ گول زدن مردم است. فریب کن پولش رو بگیر، یک کاغذ رو به دستش بده، تمام. بیچاره راننده ماشین صاحب نقلیات در تاجیکستان به خاطر آنکه کارمندان بازرسی دولتی اتومبیلی سرش را گرنگ نکنند، یک کاغذ بیکارچی را با پول میخرد. با کاغذ مهلت دارد، 1 سال، نیم سال، 6 ماه، 3 ماه مهلت دارد. و کاغذ بیکارچی با پول میخرد، فقط روی خط حجت های ضروری را پوره میکند، خلاص. به او دیگه هیچ فایده ندارد. ببینید، همین سقوطکنی واسطه نقلیات از روی قانون هرچند تا این زمان حتمی نبود از روی قانون. بازرسی دولتی اتومبیلی گایشنیک ها با هر راست و دروغ آن را به دوش صاحبان نقلیات بار میکرد و آنها را مجبور به گرفتن سقوط میکرد. بگوید تماشابینان گرامی، کسانی که ماشین دارید، تا همین روز گرفتن سقوط حتمی نبود. لیکن بگویید اگر سقوط نداشته باشید، گایشنیک ها چیکار میکردن؟ کارمندان بازرسی دولتی اتومبیلی سرتان رو گرنگ میکردن، 3 سومته 4 سومته میکردن. سقوط نداری گفته واهمه میکردن. حاضر ماشینات را به طرف استیانکا میبریم میکردن. حالا به یگان صدمه دچار شدی، یک واهمه های دیگر. فرق از امروزه حتمی شدنش از پیشنگی غیر حتمی این است که مبلغ پیشتره چندان چشم‌رس نبود و صاحبان نقلیات ترجیح میدادند از وارد شدن به بحث آن را پرداخت نمایند و جانشان از کارمندان خیره بازرسی دولتی اتومبیلی خلاص شود. در نزدیک به 30 سال استقلال میلیون ها مراتب ماشین ها سقوط کرده شدند، میلیون ها مراتب. اما آنهایی که بعد به صدمه دچار شدن ماشین یا رخ دادن یگان حالت سقوطوی توانسته باشند پرداخت سقوطوی را دسترس کنند، دقیقاً در 30 سال به 1000 نفر نمیرسد. آنها زورگوی ها شاید یگان تقا پقا داشته باشند در همه بالا، شاید سقوطشان کار داده باشد. دیگر نه. چند نفر در تاجیکستان 9 میلیون نفره گفته میتواند که سقوط ماشینش به او کار داده است در حالت صدمه. در 30 سال برای چی این طور است؟ زیرا در گرفتن پرداخت سقوطوی مقامات آنقدر مانع ایجاد میکنند که صاحب نقلیات زود از بحر همین سقوطه مبلغش میبراید، تمام میرود. از طرف دیگر 90% صاحبان نقلیات اصلا نمیدانند که در نتیجه به صدمه دچار شدن ماشینشان شرکت سقوطوی وظیفه دار است ضرر را پرداخت کند. اکثریت نمیدانند. همین گیی گفته ایستاده است، همین کاغذ در کار از گفته ایستاده است،
همین کاغذ رو کنم میگویند پول میتیان کاغذی بیکارچه میگیرند تمام هیچ کار نمیتیاد. زورگوترین شرکت ها در تاجیکستان، شرکت ها گفتن شاید نادرست باشه، شرکت گوییم، در تاجیکستان زورگوترین شرکت سوغورتوی است. این 10 سومانیوی، 20 سومانیوی، 30 سومانی، 50 سومانی، 100 سومانی، من حاضر 120 سومان گفته شدند. برای یک ماشین 120 سومان بوده است. 120 سومانی از هر یک ماشین میگیرند. چی کسی به 120 سومان داده اش امید برده است که ماشین به صدمه دچار شود یا یگان حالت سوغورتوی روی تیاد از جانب شرکت میرویاند. این خیلی گپ نیست در تاجیکستان. یک سبب دیگری که بانک ملی تاجیکستان به خاطر برای حتمی کردن سوغورت میارد، گفته می شود که امکانیت مستقلانه انتخاب نمودن تشکیلات سوغورتوی و به این واسطه بلند برداشتن باوری و اعتماد شخصان واقعی و حقوقی به ساحه سوغورت است. گپ رو بینید، همین خیلی بالاخانه دار کرده خوشلو کرده میگویند که به هیچ گفتار راست نمیگوید. از این دعوای بانک ملی تاجیکستان برمیآید که حالا صاحبان واسطه نقلیات امکان انتخاب را ندارند و بعد حتمی شدن سوغورت این امکان را پیدا خواهند کرد. یگانه خلاصه ای که از این دعوای بانک ملی تاجیکستان برمیآید این است که حالا یک شرکت به سوغورت مشغول است. یک شرکت، یعنی اون مونوپولی می باشد تا حال حاضر و بعد این قانونی نو چند شرکت با هم رقابت خواهند کرد. باور کردیم؟ باور کردیم. تماشابینان گرامی، واقعیت این است که حالا 3 شرکت به سوغورتکنی نقلیات مشغولند. کارخانه واحدی دولتی تاجیک سوغورته، جمعیت سهامی پوشیده سوغورت اولینی ملی و جمعیت سهامی دارای مسئولیت محدودی سپتامین سوغورته. اما من بعد 2 شرکت از این بازار خارج شده، تنها یکی از آنها باقی میماند. سپتامین سوغورته جمال الدین نورالیف. تمام دیگه اونها از بازار بیرون کرده میشن، از بازی میبرایند. شرکت سوغورت اولین ملی متعلق به شمس‌الله صاحبیوف داماد دیگری امام علی رحمان است. امکان دارد شمس‌الله صاحبیوف هم سرمایه آیین‌ناموی شرکتش را بالا برد و 2 داماد در این بازار رقابت کنند. اما تا حال حاضر دیده آمدیم که رقابت در داخل عائله اولی کشور در یک بازار کم دیده می شود. آنها اساساً با داوری خوشتامنشان عزیز ما اسدالله زاده بازارها را تقسیم می کنند. اینجا شاید هم 2 داماد میلیاردر شمس‌الله صاحبیوف و شوهر آزاده به توافق رسیدند. هر دو این دامادها. البته شرکت تاجیک سرمایه گذار نیز امکان گرفتن اجازتنامه را دارد، ولی اگر بانک ملی انیقترش داماد رئیس جمهور و شوهر آزاده رحمان اجازه دهد، با گمان غالب اجازه خواهد داد، زیرا چنانه که در بالا گفتیم حضور یک کارخانه دولتی همراه با شرکت شخصی او به نفع نورالیف است. اینا همین مثل تاجیک ایر و سامان ایر میکنن. ضرر به تاجیک ایر، فایده به سامان ایر. اینجا هم همین خیلی میشود. فایده به سپتامین سوغورته، ضرر به تاجیک سرمایه گذار. تماشابینان گرامی، چند سبب دیگر هم که بانک ملی ذکر میکند عیناً مثل همین سبب های در بالا ذکر شده هیچ معنی ندارند. به نظر میرسد نورالیف هیچ بهانه برای مونوپولی کردن یک بیزنس دیگر پیدا نکرد و همان سبب هایی را که برای مونوپولی کردن انتقال پول فکر کرده برآمده بود با کم تغییر و اینجا کوچاند. مثلا یک سبب دیگر میبیارد
تامین نمودن حمایه منفعت‌های مالیوی و اجتماعی سقوط شوندگان. ارزش سقوط وابسته به نوع واسطه نقلیات در حجم از 2 تا 3 نشان دهنده برای حساب مقرر شده است. از جمله سقوط ماشین‌های سبک‌رو و میکرواتوبوس‌ها، تراکتور، دیگر ماشین‌آلات خودگرد به مبلغ 2 نشان دهنده برای حساب. حالا در اینجا یک نشان دهنده را 60 سومانی گفتند. هر صاحب نقلیات از این پس مجبور است هر سال برای سقوط اسب آهنینش 120 سومانی پرداخت کند. سقوط اتوبوس و تریلیبوس نقلیات بارکش در حجم 3 نشان دهنده برای حساب و متشکل 1 نشان دهنده مقرر شده است. مبلغ نهایی سقوطی در حجم 818 نشان دهنده برای حساب 49080 سومانی از سال 2021 مقرر کرده شده است. حادثه های رسانیدن ضرر به حیات و سلامتی از جانب سقوطکن در حجم تا 545 نشان دهنده برای حساب ها 32700 سومانی از سال 2021 و برای مال و ملک تا 273 نشان دهنده برای حساب ها 14220 سومانی از سال 2021 جبران کرده می شود. باور کردیم. خلاصه داماد و دختر رئیس جمهور که چندین بیزنس از جمله راه ماشینگرد جنوب شمال، شناسنامه های خارجی و داخلی و غیره را مونوپولی کردند و سالانه میلیاردها سومانی درآمد میگیرند و با آفشورها انتقال میدهند، بیزنس نو کشف کرده و میخواهند به جیب دیگری مردم نیز دست اندازند. سالانه از این بازار حداقل 150 میلیون سومانی درآمد خواهند گرفت تا صفرها از حساب آفشوریشان را باز بیشتر کنند. این دفعه هم مردم خاموشانه پولش را به این دو نهنگی هرگز سیر نشونده خواهد داد. دادم میگیریم این خیل خاموش بیستیم یا اینکه صدا بلند میکنیم. تماشابینان گرامی، هموطنان عزیز، صدا بلند میکنیم می؟ لطفاً نظرهایتان را نویسید. با همین برنامه امروزه به آخر رسید. به کانال یوتیوبی پیام تیوی آبونه شده برنامه های دیگری ما را پیگیری کنید. ما همیشه کوشش میکنیم خطای کلکولیاتوری حکومت را به اثبات رسانیم. از جانب ما حرفهایی را خواهید شنید که دیگران از گفتنش خاموشی را اولاتر میدانند. گفتنی های ما صدای قلب شماست. ما درد جامعه را بررسی میکنیم. با ما باشید. برنامه سیاسی و تحلیلی دیدگاه. در فضای سیاست صدای جدید. رادیوی پیام. علم، فرهنگ، نوید. رادیوی پیام. مشورت، بحث، گفت و شنید. در تمام دنیا روی رسانه اینترنتی رادیو پیام .net